بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام و ادب و احترام خدمت مردم ولایت مدار شهید پرور شهرستان سوادکوه شمالی. ما جوانای شهرستان سوادکوه شمالی از شب هشتم موکبی که در پشت سر بنده می‌بینید چایخانه حضرت رضا و موکب شهدا روزانه به تعداد 3500 شربت و 1200 سیب‌زمینی سوخاری به مردم و همشهریان عزیز و مسافران و زائران امام حسین علیه السلام در حال توزیع می باشد. هدفی که ما همه جمع شدیم تا رسالت عاشورا و پیام امام حسین علیه السلام به جوانان رو برسونیم و جوانان ما همیشه پایگار هستند و از همه جوانان میخوام در مراسمات عزاداری که در پیش رو داریم و حتی امروز که ظهر تاسوعا است حضور پیدا کنند، مشت محکمی بر این دشمنان خارج نشین بدن که گفتن که جوانان شرکت نمیکنن. جوانان ما چه آفتاب باشه چه سرما باشه پشت انقلاب، پشت مقام معظم رهبری و پشت علویشون خواهم ماند.